خیلی اومدن و همون مقدار کم سرمایهشون که براشون برای همه سرمایه هایی که دارن به سختی به دست آوردن و با ارزش هستش، از دست دادن و تصمیم گرفتن که برگردن دوباره به ایران. ترکیه مقصد مهاجرتی خوبی برای چه کسانی نیست؟ 2 تا خدمت رایگان داره دولت اینجا که از طرف شهرداری هست. یکیش سلام بچه‌ها، چطورین؟ خیلی خوش اومدین به یک ویدیو دیگه از ایزمیر لایف استوری. آقا من امروز تنها اومدم به خاطر اینکه مهدی نیست، رفت سر کار. قبلا توی یه ویدیویی براتون گفتم که ما تو ترکیه چی کار میکنیم. اینجا یه کوچولو بهتون میگم. ما اینجا برگزار کننده تورهای داخلی و اطراف ازمیر هستیم، هم به صورت خصوصی هم به صورت گروهی. امروز هم مهدی تور داشت و به صورت خصوصی تور برده. بعد من گفتم که بیام خودم تنهایی یه ویدیو بگیرم براتون از یک مسئله و سوال مهمی که این روزا خیلی ها در مورد شک و شبهه دارن و اونم چیزی نیست جز این که چرا ایرانی ها جدیدن دیگه نمیتونن بمونن ترکیه و برمیگردن ایران. دلیلش چی میتونه باشه؟ حالا شاید با خودتون بگید تورمه، ولی این یکیش هست. خیلی مسائل دیگه هم دست و دست هم میده تا اینجا نتونن هموطنان ایرانی دووم بیارن و ترجیح بدن که برگردن ایران. حالا من دارم میرم استخر، تصمیم دارم که بقیه‌شو کنار استخر رو تو حیاط و اینا همجور که دارم میرم براتون صحبت کنم و توضیح بدم. نمیدونم که شما اهل برنز کردن خودتون هستین تو تابستون یا نه، ولی من عاشق این کارم. روغنی که استفاده میکنم چیه؟ آقا اینجا این میوه خیلی پرطرفداره و این میوه هویجه، ولی این روغن کاکائو و هویج و روغن نارگیل رو اینا هستش. من خودم اینو ترجیح میدم. امروزم از این زدم. خب بچه ها، من اومدم پایین، یواش یواش میرم سمت استخر. تو راه هم برای شما توضیح میدم. به نظر من برای اینکه به این جواب برسیم که چرا این روزا ایرانی‌ها برمیگردن، بهتره که این مسئله رو باز کنیم که ترکیه مقصد مهاجرتی خوبی برای چه کسانی نیست. مثلا چه کسانی بهتره که به ترکیه مهاجرت نکنن؟ اولیش اینه که کسانی که سرمایه کافی ندارن واقعا این روزا بهتره که نیان. یه طرف مثلا یه سرمایه‌ای داره، یه خونه‌ای داره، با سختی به دست آورده اونو، بعد میفروشه به امیدی که میاد مثلا اینجا و زندگی رو شروع میکنه و خیلی بهتر از ایران و موفق تر از ایران. ولی بچه ها واقعیتی نیست. اینکه چند سال پیش، مثلا بهتون بگم 7-8 سال پیش اینجوری بودش که یعنی تا 7-8 سال پیش هم اینطوری بود که طرف می اومد مثلا اینجا، حالا اصلا سرمایه‌ای هم نداشت، یه بلیت میگرفت فلان شد می اومد استانبول، مخصوصا میرفت یه خونه ای رو شریک میشد با یکی، یا اینکه میرفت یه کار خدماتی با یکی انجام میداد، مثلا توی رستورانی کار میکرد، یه همچین شغل هایی داشت. بعدم اون رستورانیه یه جای خوابم بهش میداد، خورد و خوراکش هم بود. بعد اینجوری زندگیشو میگذرون. حتی مثلا میتونست چه میدونم خودش تنها باشه، حتی با خانواده هم اگه بود، یعنی مثلا متأهل هم اگه بود، میتونست اینجوری زندگیشو بگذرونه. ولی واقعا الان اینطوری نیست. اولا که نسبت به سالهای پیش سختگیری‌های ترکیه برای مهاجرا خیلی زیاد شده. یعنی که دائم دارن کیملیکا رو چک میکنن، اجازه کار ندارن خارجی‌ها. قبلا هم همین بودا، ولی یه سری شغلای که به شغلای سیاه مثلا معروفه، یعنی بدون مجوز کار کردن، اینا رو انجام میدادن و خیلی هم بهشون گیر نمیدادن. ولی الان خیلی دارن سختگیری میکنن. به خاطر این واقعا دیگه اصلا نمیتونی که یه دونه بلیت بگیری و بلندشی مثلا بیای و بگی حالا من میرم توی کاری مثلا شروع میکنم و کاری شروع میکنم که یعنی میرم توی رستورانی کار میکنم، یه شغل خدماتی دارم، یه جای خوابی هم بهم میدن و حله. نه، این نیست.
دومین مسئله بچه ها زبانه. واقعا این زبان ترکی رو جدی بگیرین. اینجا مثل آمریکا و کانادا و اینا نیستش که شما اگر زبان بلد نباشین بلند میشین مثلا میرین توی انبار چه میدونم آمازون، من از خیلی شنیدم کار پیدا کردن و اونجا مشغول شدن یک کلمه هم زبان انگلیسی مثلا در حد هلو هاواریو آیم بلک بورد بلدن. خب ولی اینجا واقعا اصلا اونجوری نیستش، مگر اینکه یه استثنایی داره، مگر اینکه انقدر تخصصت خوب باشه، توی کاری مهارت داشته باشی که اینا دیگه به اون زبان، از اون زبانه چشم پوشی کنن و حاضر باشن که برای شما اجازه کار بگیرن یا اینکه شما رو مثلا استخدام بکنن. پس این مسئله زبان خیلی مهمه و حتما دقت کنید. یعنی باورتون شاید نشه 50% کسایی که میان ترکیه فکر میکنن که، حالا اونایی که خونه میخرن، فکر میکنن که الان خونه میخرن، اقامت میگیرن، کارت کیملیکشون رو میگیرن و تموم میرن سر کار و سریع هم کار پیدا میکنن، در صورتی که حتی شما اگر به خونه هم بخری، اقامت ترکیه رو بگیری، به هیچ عنوان اینجا اجازه کار نداری. بازم تو پرانتز میگم مگر اینکه یه کارفرمای ترک برات اجازه کار بگیره، که اینم خیلی پروسه سختی داره و سخته. توی یه ویدیو قبلی هم حتی 2 ویدیو رو من اختصاص دادم به این موضوع کار، چون این موضوع کار واقعا موضوع مهمیه. حتما اون ویدیو رو ببینیم. بچه‌ها سومین مسئله مهم حمایت‌های دولته. دولت ترکیه اینجا هیچ حمایتی از شهروندای خودش نمیکنه، چه برسه از مهاجرا. یعنی شما وقتی که میای اینجا و از صفر میخوای شروع کنی، حالا بعضیا میرن کشورهای دیگه باز مثل حالا کانادا، اروپا اینا، حتی از زیر صفر شروع میکنن. اونجا دولت یه سری حمایت ها رو میکنه، ولی اینجا اصلا شما نمیتونین روی حمایت دولت حسابی بکنین. حمایت یعنی چی؟ حالا منظورم بخوام کامل بهتون بگم، حمایت یعنی این که مثلا یه بن خریدی بخواد بده، یا مثلا به کسانی که هنوز اینجا درآمدی ندارن، شغلی پیدا نکردن، بخواد یه پولی بده، یه تخفیفاتی رو بخواد براشون در نظر بگیره، یا مثلا بخواد چه میدونم یه سری خونه ها رو براشون در نظر بگیره بده. هیچ کدوم اینا اینجا خبری نیست. تنها چیز مثبتی که اینجا هست، اونم برای کسانی که اقامت دارن، اینه که 2 خدمت رایگان داره دولت اینجا که از طرف شهرداری هست. یکیش خدمات درمانی رایگان هست که یه جاهایی هست که به عنوان پزشک خانواده شما میتونین برین و اونجا چکابا و آزمایشا و ویزیت و یه سری این درمونهای سرپایی رو انجام بدین. یکی دیگهش هم خدمات آموزشی هست. مثلا وقتی بخواین بچه‌تون رو کلاس فوتبالی، کلاس نقاشی، یا خودتون بخواین زبان یاد بگیرین، نمیدونم بخواین تو کلاس‌های مثلا ورزشی و اینا شرکت بکنین، اینا رایگانه، همینو بس. و مورد آخری که به نظر من خیلی مهمه اینه که ترکیه مقصد مهاجرتی خوبی برای پناهنده ها نیست. یعنی واقعا اگر کسی تصمیم داره، قصد داره که بیاد پناهنده بشه و فکر به این امید که میاد اینجا اعلام پناهندگی میکنه، بعد 1 سال 2 سال میفرستنشون بر، خیلی ها رو، من شخصی رو سراغ دارم که توی آنکارا 9 سال پناهنده است و هنوز تکلیفش مشخص نشده. پس اگر به فکر پناهنده شدن توی ترکیه هستین یا سرمایه‌ای کمی دارین، میخواین همشو پول کنین بردارین بیارین اینجا به یه امیدی، یا اینکه زبان ترکی بلد نیستین و تمام این چیزایی که در موردش باهاتون صحبت کردم، واقعا خیلی بیشتر تحقیق کنید، خیلی بررسی کنید که هیچ جای ریسکی وجود نداره و خیلی اومدن و همون مقدار کم سرمایه‌شون که براشون برای همه سرمایه هایی که دارن به سختی به دست آوردن و با ارزش هستش، از دست دادن و
تصمیم گرفتن که برگردن دوباره به ایران و متاسفانه باید بگم که دست از پا درازتر. خیلی حواستون به این موارد باشه. امیدوارم که ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر دوست داشتین ویدیو رو لطفاً لایک کنید. اگه سابسکرایبمون نکردین سابسکرایبمون کنین و توی فضاهای مجازی دیگه هم اینستاگرام، تلگرام ما هستیم. اونجا هم ما رو دنبال کنین که هر روزه اطلاعات خوبی رو در اختیارتون میذاریم. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.